پادشاهی رضاشاه چطوری تمام شد؟ این داستان یک روایت دو خطی داره که کم و بیش جا افتاده، برای خیلی‌ها جا افتاده، هزار بار هم شنیدیم. جنگ جهانی دوم شده بود، آلمان با انگلیس در جنگ بود، رضاشاه دلش با آلمان بود و بعد بریتانیا می‌خواست به کمک دشمن قدیمی شوروی بیاد که حالا با هم دوست شده بودن و از رو نقشه معلومه که برای اینکه بتونه پشتیبانی کنه از شوروی، ایران رو لازم داره. این شد که انگلیس از جنوب حمله کرد، شوروی از شمال حمله کرد، بدون مقاومت ارتش ایران رو گرفتن و رضاشاه هم که دلش با هیتلر بود و برداشتن و پسرش رو گذاشتن جاش. دو دفعه روی حسن نیت مملکت ما اشغال شد. در جنگ بین‌المللی اول و دوم و چه ها ما کشیدیم از این اشغال. این داستان کوتاه خیلی جایی واقعا برای کنجکاوی و عمیق شدن نداره. حالا یه شاخ و برگای هم گاهی بهش دادن که هیتلر و آریایی بودن و قصه های اینطوری و اینا، ولی خب مثل هر قصه دو خطی دیگه این به ما میگه که دقیقاً چه اتفاقی افتاد و چرا اتفاق افتاد و نه اون شاخ و برگاش خیلی ربطی به واقعیت داره. و میخوایم ببینیم اینجا بجز یاد گرفتن یک بخشی از تاریخ که معمولا خیلی سرسری و سریع ازش رد شدیم چون فکر میکنیم قصهش خیلی سرراسته، خیلی مشخصه، از قواعد تاریخ چی میتونیم یاد بگیریم، از رونداش چی میتونیم یاد بگیریم، به خاطر اینکه میدونیم تاریخ تکرار نمیشه ولی الهام میده به آینده. تجربه های گذشته ما رو تجربه های آینده ما اثر میگذارن. با این انگیزه بریم سراغ روایت سقوط رضاشاه و آناتومی این سقوط رو با هم ببینیم. این از اون داستانایی هم هست که اصلا باید با زوم اوت شروعش کرد. یعنی زوم اوتش هم خیلی مهمه، هم خیلی طولانیه، به خاطر اینکه ریشه اتفاقاتی که اون موقع در ایران میافتاد اصلا تو ایران نیست، ریشهش در خارجه. جنگ جهانی دوم جنگ جهانیه. با نمای بسته بخونیش تو ایرانشو بخوای نگاه کنی اصلا غلط میری. داخل که خبری نیست که تا وقتی رضاشاه برکنار نشده توسط قدرت‌های خارجی، واقعا در داخل کشور مخالفی نه که مخالفی نداره، صدای مخالفی علیهش نیست، مخالف داره ولی یه طوری داره حکومت میکنه که صدای مخالفی شنیده نمیشه. نیروی سیاسی فعال مخالفی نیست در سطح جامعه، نمیتونه حرف بزنه و اون وقت برای اولین بار حداقل بعد از قرنها نیروی خارجی میاد قدرت رو در ایران عوض میکنه. در شهریور 1320 2 سال اول بزنیم عقب، برسیم به 1318. جنگ جهانی دوم شروع میشه با حمله هیتلر به لهستان. اولش هم که خب معلوم نیست که این جنگ جهانی میشه، میگن حالا شاید همون دور و بر یه جاهایی رو گرفت و بیخیال شد دیگه. آمریکا که هیچ، اون اول حتی بریتانیا و فرانسه هم وارد جنگ نشدن. بعد هیتلر مرحله به مرحله میره جلو، قدرت‌های متحدش مثل ایتالیا، ژاپن، اینا به تدریج در جاهای دیگه از دنیا شروع میکنن پیشروی کردن در اتحاد با هیتلر و بعد ظرف ماه‌ها و سالهای بعد کم کم انگلستان و فرانسه و بعدتر شوروی و خیلی بعدتر آمریکا هم هر کدوم در یه مرحله‌ای به جنگ اضافه میشن و این میشه دیگه جنگ جهانی دوم. از بین این کشورهایی که آخر جنگ علیه محور آلمان، ایتالیا، ژاپن دارن میجنگن و به متفقین مشهور میشن، شوروی یه وضعیت خاصی داره به خاطر اینکه بقیه این کشورها عملاً همه سرمایه‌داری‌های پیشرفته اون روز دنیا هستن، اروپای غربی و آمریکا. شوروی تنها کشوری تو اینا که رسما نظام کمونیستی حاکم توش و شوروی نه تنها از اولش با آلمان درگیر نمیشه، میگم شوروی دیر میپیونده به جنگ، بلکه اصلا اولش میگه که این جنگ امپریالیستای عالمه و از هر طرف که کشته بشه به نفع ماست. نه تنها از هر طرف که کشته بشه، بلکه چون شوروی از قبل روسیه نوک پیکانش به سمت انگلستان بوده، انگلستان هم الان قدرت سرمایه‌داری بزرگتری حساب میشه در اروپا، نگاه اینه که خب این هرچی بیشتر ضعیف بشه بیشتر به نفع ماست. شوروی اینطوری فکر میکنه. وقتی که جنگ میخواد شروع شه،
شوروی با آلمان یک جور مصالحه‌ای میکنن، یک جور پیمان، میگن عدم تجاوز، یه همچین چیزی میبندن، ولی پیمان بیش از اینه. یک بندهای محرمانه‌ای داره که بعداً افشا میشه. پیمان همکاری میکنن با هم در گرفتن لهستان، در گرفتن جمهوری‌های بالتیک. یعنی شوروی متحد آلمان حساب میشه بیشتر اول جنگ، تا اینکه بخوای بگی دشمنش بشه. دشمنش که قطعاً نیست اول جنگ. تا مدت‌ها بعد از شروع جنگ هم، چه در چشم انگلستان چه در چشم بقیه دنیا و از جمله ایران زمان رضاشاه، شوروی متحد انگلستان نیست، متفقه نیست. شوروی نیروی نزدیک به آلمان حساب میشه. این خیلی مهمه. شوروی استالینی رو دشمن آلمان نازی نمیبینن. ایران هم گفتم ایران موضعش رو بگیم. ایران موضعش در جنگ بی‌طرفیه. گفتن ما تو این جنگ نیستیم. منتها شرایط ایران قبل از جنگ اینه که واردات ایران از آلمان زیاد شده بود. اون صنایعی که داشت میومد به ایران از آلمان میومد. در واقع از آلمان میومد، از مسیر شوروی میومد. حتی اونایی که از قبل از جنگ زمزمه میکردن که به رضا شاه میگفتن مثلا ایران باید به فکر جایگزین کردن آلمان باشه، بیشتر از این که نگرانیشون از آلمان مبدأ باشه، نگرانیشون از شوروی مسیر بود. میگفتن که ما دستمون نباید بره زیر ساطور شوروی، چون شوروی در لحظه حساس ممکنه که این مسیر رو ببنده یا بابتش باجگیری کنه. سابقه تاریخی ما با روسیه و چه و اینا از این جهت بود. حتی اونایی که مخالف بودن با وابستگی زیاد صنایع ایران به آلمان، از این جهت خیلیاشون مخالفت میکنن، به خاطر نه خود آلمان، به خاطر شوروی. ولی خب ایران راه دیگه‌ای نداره دیگه، راه دیگه‌ای نیست. رضا شاه هم سعی میکنه همین رابطه با شوروی و آلمان رو حفظ کنه، مخصوصا ماشینالات آلمانی که صنعت ایران خیلی بهش وابسته شده، اینا همچنان از اونجا بیان. بعد جنگ شروع میشه و آلمان برقاسا داره پیروز میشه و هی یه کشور جدیدی رو میگیره، منابعش، امکاناتش، اینا به امکانات و منابع آلمان اضافه میشن. دیگه جلوی آلمان رو گرفتن هی سخت‌تر میشه. انگلیس بسیار هم نگرانی که آلمان بیاد ایران رو بگیره، همونطوری که لهستان رو گرفت، همونطوری که نروژ رو گرفت، بریزه و برقاسا واقعا همش رو بگیره. این برای انگلیس یک کابوسه. چرا کابوسه؟ به همون دلیلی که در جنگ جهانی اول از دست رفتن ایران کابوس بود. اهمیت ایران در انگلستان همون اهمیتی که 20 سال پیش در زمان جنگ جهانی اول بود. در دو کلمه است: هند و نفت. هند اون موقع هنوزم دست انگلیسه و ایران همسایه هنده و هند مستعمره، یکی از مهمترین تأمین کننده های منابع برای امپراتوری بریتانیای در حال جنگ. خیلی نیاز داره به هند. و دو هم نفت ایرانه. نفت ایران هم اون موقع دست انگلیسه در واقع. نفت حالا در جنگ اول هم که دنیا هنوز انقدر وابسته به نفت نشده بود، خیلی از کشتی‌ها هنوز با زغال سنگ میرفتن، نفت مهم بود. چرچیل لرد اول دریاداری همون موقع تو جنگ اول گفته بود که بدون نفت ایران ما نمیتونستیم جنگو ببریم. الان که دیگه 20 سال هم گذشته، واقعا دنیا نفتی شده، نفت ایران به مراتب مهمتر هم هست. نفتی که داره ناوگان دریایی بریتانیا رو راه میبره، یعنی راه رفتنش اصلا به کمک این نفت مجانی که از ایران داره میاد یا خیلی خیلی ارزونی که از ایران داره میاد و از مسیر امن بی دردسر از آبادان بار میزنن، میرن میرسونن هر جایی که بخوان، یا اصلا همونجا کشتیاشون سوختگیری میکنه. از آمریکا میتونه ثروت نفت بیارن، ولی خب مسیر طولانی و زیردریایی آلمان هم کاری کردن که اون مسیر امن نباشه. بر همین این نفت ایران بسیار اهمیت داره برای انگلیس، هم اینکه دست خودش باشه و دو اینکه یه وقتی دست آلمان نیفته، ماشین جنگی هیتلر مسلح نشه به این منبع بزرگ و تقریبا مجانی نفت. البته یه دلیلی هم اضافه شده این وسط، اونم این که صنایع نظامی آلمان مواد اولیه‌ای میخواد، مثل قلع و منگنز و چیزای پلاستیک و اینا، که اینا از شرق آسیا و اندونزی و اینا میاد. اگه ایران بیفته دست آلمان یا دست شوروی متحد آلمان، دسترسی آلمان به اون منابع هم خیلی راحت تر میشه، چون انگلیس حواسمون باشه کنترل دریاها رو هنوز داره. تا آخر جنگ هم کنترل دریاها رو از دست نمیده. ولی اگر آلمان بتونه شوروی رو بگیره، ایران رو بگیره، یا با شوروی همچنان خوب باشه ایران رو بگیره، خب مسیر زمینیش وصل میشه و این برای انگلیس خطرناک، تهدید بزرگی حساب میشه. برای همین خلاصه به همین دلایل انگلیسی‌ها هم به هر حرکتی ضد انگلیس خیلی حساسن، هم به هر حرکتی به نفع آلمان، نه فقط در ایران، در کل منطقه
خاورمیانه. خیلی براشون مسئله مهمه. نگرانی رو دارن، تحولات جبهه جنگ هم این نگرانی رو براشون بیشتر میکنه، شدیدتر میکنه. 1 سال قبل از این ایتالیا وارد جنگ شده و لیبی رو گرفته. ایتالیا رو نقشه ببین دیگه، لیبی رو گرفته، رفته سمت مصر که بره برای گرفتن کانال سوئز. کانال سوئز شاهرگ امپراتوری بریتانیاست. این اگر بیفته واقعا اوضاع برای بریتانیا سخت میشه. برای همین بریتانیا اومد اینجا وسط و شکستشون داد، هولشون داد عقب. ایتالیا هم اومده بود کمک آلمان کنه، در واقع از پس انگلیس بر نیومد. آلمان مجبور شد خودش بیاد اینجا جور ایتالیا رو بکشه و خیلی سنگین آمد، خیلی مهیب وارد شد آلمان. ژنرال رومل آلمانی آمد و شروع کرد هل دادن بریتانیا به عقب. جای آلمان رو در مرز مصر محکم کرد و اینجا نگرانی بریتانیا بزرگتر شد، واضحتر شد. الان دیگه ایتالیا نبود، الان آلمان بود که رسیده بود اینجا. یه هول ممکن بود بده، یه حمله ممکن بود بکنه و واقعا مصر رو بگیره، برسه به کانال سوئز. باز برای اینکه نگرانیشون رو بیشتر درک کنیم یا بفهمیم، نقشه رو نگاه کنیم. از خاورمیانه هم خیالشون راحت نیست. در عراق رشید علی گیلانی کودتا میکنه علیه دولت انگلیس به نفع آلمان و چیزی نمونده که انگلیس از منابع نفت عراق محروم بشه. بعد اینا خب نگاه میکنن رومل اینطوری اگه در آفریقا واقعا پیشروی کنه، بزنه مصر رو بگیره، بیاد تو شامات، در سوریه و عراق هم زمینه اجتماعی همراهی با آلمان زیاده دیگه، این دومینو ممکنه همینطوری تق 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 بریزه بیفته تا ایران. اوضاع نگران کننده است برای انگلستان. از این طرف هم از سمت شمال ایران هم ریسک ورود آلمان هست. آلمان حالا اولش در همکاری با شوروی، به اینجای جنگ که رسیدیم ممکنه با شکست دادن شوروی موفق بشه خودشو برسونه به قفقاز و از قفقاز وارد ایران بشه و اون وقت دیگه واقعا اوضاع برای بریتانیا و متفقین بسیار سخت میشه. از دو طرف نگران این هستن که آلمان به ایران برسه. تو ایران ذهنیت چیه؟ تو ایران خب ایران گفته من بی‌طرفم، ولی میدونن که اینا حرف دیگه. جنگ اولم ایران گفته بود من بی‌طرفم، ولی ریختن تو ایران با هم جنگیدن. این بارم از اواخر 1319 نگرانی هست در ایران که شوروی بخواد به ایران حمله کنه. 1319 شوروی هنوز با آلمان خوبه، دوستن با هم. نگرانن که شوروی به تحریک آلمان به ایران حمله کنه. رضا شاه فرمانده ها رو جمع میکنه، اقدامات دفاعی و اینا رو مرور میکنن که چه کار میشه کرد، چه کار نمیشه کرد. شورای عالی جنگ تشکیل میشه 1319. از افسران بلندپایه ارتش یکی مثل ارفع میگه که مرزهای شمالی ایران قابل دفاع نیستن و اگر شوروی به ما حمله کنه ما این مرزها سریع میافتن. برای همین پیشنهادش اینه که نیروهای نظامی بیان در بخش‌های مرکزی‌تر و جنوبی‌تر و در کوهستان‌های صعب العبور ایران اونجا موضع بگیرن علیه شوروی. میگه انقدر ما باید بیایم تو موضع بگیریم که بتونیم از ایران دفاع کنیم. در مقابل رزمارا مثلا نظرش اینه که ما تو همون مرزهای شمالی جلوی ورود شوروی رو میتونیم بگیریم، تمرکز دفاعی رو بزنیم رو کل مرزهای طولانی که روسا مجبور بشن توی مرز گسترده درگیر بشن و این درگیری سخت بشه و انقدری این گسترده باشه آرایش ما اونجا که اینا بلکه بتونیم حتی اینا رو از حمله منصرف هم بکنیم. نهایتاً هم شورای عالی جنگ و خود رضا شاه هم همین نظر رو میپذیرن، میرن برای اینکه تقویت کنن نیروی نظامی رو در مرزهای شمالی ایران. حالا البته این هیچ وقت به اقدام جدی منجر نمیشه دیگه، چون این پیش بینی که کردن به این خاطر نبوده، احتمالاً اینطوری که به نظر میرسه به این خاطر نبوده که یه خبر مشخصی مثلا گرفته باشن که یه همچین طرحی شوروی داره. نگاه میکردن نقشه رو، شرایط رو تحلیل میکردن، یک جور اقدام احتیاطی بوده. ولی چیزی که جالبه، اسنادی که امروز مورخین بهش دسترسی دارن نشون میده که ستاد ارتش شوروی واقعا اون موقع یک طرحی برای اشغال ایران داشته تهیه میکرده. اسفند 1319 طرح نهایی میشه. اسفند 1319 خیلی تاریخ مهمیه، به خاطر اینکه شهریور 20 که حمله میکنن شوروی متحد انگلستانه، دشمن آلمانه، ولی در اسفند 19 شوروی حالا متحد آلمان نیست ولی آلمان براش کشور دوسته، روابطش با آلمان بهتر از انگلستانه. چند بار من اینو تکرار کردم ولی به نظرم لازمه. طرحی که شوروی آماده کرده میخواد به ایران باهاش حمله بکنه علیه منافع انگلستانه.
اون موقعی که شروع کرده به نقشه کشیدن. و همون موقع همزمان انگلیسی‌ها هم یه طرحی رو آماده کردن برای خودشون که اونها نمیخوان بیان همه ایرانو بگیرن، میخوان اگر روسا حمله کردن به نفع آلمان یا اگر تو ایران اوضاع مثل عراق شد، کودتایی شد، طرفدارای آلمان اومدن بالا، یه چیزی شد، ایران داشت میافتاد دست آلمان‌ها یا آلمانی دوستا یا متحدین و اینا، انگلیس از جنوب بتونه نیرو بریزه و نذاره که آلمان‌ها و روسی‌ها دستشون به نفت ایران برسه. همون کاری که تو عراق هم کرده بودن. پس قبل از 1320 هم شوروی برنامه داره برای اینکه بیاد تو ایران، هم انگلیس برنامه داره بیاد تو ایران. تو ایران ولی ترس از شوروی رو خیلی جدی میگیرن، ترس از انگلستان رو توجه خیلی بهش نمیکنن. یعنی رضا شاه خطر رو در شمال میبینه. انگلیس رو حتی گزارش‌ها تا هفته‌های آخر هم نشون میده انگلیس رو بیشتر قدرت دوست میدیده. حتی وقتی اونا دارن نقشه میکشن که حمله کنن، بگیرن، اشغال کنن ایران از جنوب، خطری از اون طرف متوجه ایران نمیبینه رضا شاه. موضع رضا شاه البته اینجا گفتم بذار خود واردش بشیم. چون اون چیزی که ما خوندیم و شنیدیم و اینا یه مقداری متفاوته. من حداقل همیشه اینطوری شنیده بودم که رضا شاه طرفدار آلمان نازی بود. وقتی هم که شروع کردیم کار کردن روی این ویدیو با این ایده شروع کردیم که آقا این حرف درستیه یا حرف درستی نیست. این چیزایی که تا حالا خوندیم و شنیدیم و فهرستشون هم مثل همیشه در توضیحات هست. توضیحات یعنی توضیحات ویدیو، یعنی اینجای ویدیو نشون بدیم لطفاً. دیسکریپشن یعنی شما که دارین ویدیو رو میبینید هر جا دارین میبینید بزنین این رو یه چیزی باز میشه توضیحات، اونجا همه منابع رو ما نوشتیم. اسم اون بخش توضیحات ویدیوه، اسم تدوینگر ویدیو هست، اسم نویسنده و راهنما و همه چی هست. منابعی هم که استفاده کردیم پیشنهاد میکنیم شما ببینید هست توی بخش دیسکریپشنه. ببخشید به نظر میاد که لازم بود که توضیح بدم توضیحات ویدیو اونجاست، چون میگفتن که منبع کجاست، میگفتیم در توضیحات، مثلا میگفتن کجاست، توضیحات اونجاست. چی داشتم میگفتم اصلا؟ اینطوری که ما فهمیدیم از منابعی که خوندیم، شواهد نشون نمیده که رضا شاه خیلی مثلا همدلی خاصی با آلمان داشته یا حساب بیشتری حتی روی آلمان باز کرده بوده. این داستان این که رضا شاه خیلی طرفدار آلمان بود، ایران با آلمان متحد شده بود و اینا بیشتر شبیه یک توجیهی به نظر میرسه که قوای مهاجم به ایران، انگلستان مخصوصا، لازم داشته برای اینکه این حمله رو توجیه بکنه. و عجیب هم نیست، بالاخره لازم داره که مقدار حمله میکنه باید سیاستش رو توجیه بکنه، یک روایتی براش درست بکنه. اینش عجیب نیست. عجیب اینه که ما هنوز بعد 70 سال 80 سال این روایت رو تکرار کنیم و اصلا سختمون باشه به چیزی غیر از این فکر کنیم. به چند تا از این شواهد رو دونه دونه ببینیم. اینا خیلی بر خود من اینا خیلی جالب بود. یکیش همون سال اول جنگ تیر 1319 رضا شاه یه نخست وزیری داره که ایشون مشهور به حمایت از آلمان، فارغ التحصیل مدرسه صنعتی ایران و آلمان هم هست، داماد مصدق هم هست، احمد متین دفتری. رضا شاه ایشون اصلا میذاره کنار، این آدم میره کنار، جاش منصور میاد. یکی دیگه مقامات و به خصوص افسران ارتش ایران خب رفت آمد دارن به سفارتخونه مهمونی میگیرن، برنامه میگیرن، اینا میرن و ارتباط میگیرن. رضا شاه کلا به اینا حساس میشه، خیلی حساس میشه. اسفند 1319 میگه که اصلا افسرهای ایرانی نباید برن، نباید مهمونی سفارتخانه‌های خارجی برن. خب آدم فکر میکنه خب این یه قانون عمومیه برای حفظ بی‌طرفی در زمان جنگ دیگه، ولی در واقع این قانون علیه آلمانه، به خاطر اینکه آلمانه که در ایران اون موقع قدرت تازه است و آلمانه که داره سعی میکنه جای پاشو محکم کنه بین مقامات ایرانی و آلمانه که سفارتش داره هی اینا رو دعوت میکنه. وقتی میگه نرین در واقع یعنی سفارت آلمان نرین، در واقع داره جلوی اونا رو میگیره. اینا نشانه های حکومتی نیست، شاهی نیست که دلش با آلمان ها باشه. بازم هست از این شواهد. آلمان میخواد یک پایگاه مخفی تو ایران ایجاد کنه، ولی خودشون تو جلسه به این نتیجه میرسن که این کار نباید بکنه. میگن که رضا شاه موافقت نخواهد کرد و این باعث میشه حساس‌تر بشه و کار ما اینجا بیخ پیدا کنه. برای همین حتی به مرحله مذاکرات مخفیانه هم نمیرسه. این طرح عملاً میمونه، مسکوت میمونه، مطرح نمیشه. برعکس مذاکراتی رو دولت ایران شروع میکنه که هدفش نگاه که میکنی نزدیکتر شدن به انگلیسه. یادمون باشه ترس دولت ایران بیشتر از اینه که شوروی حمله کنه. ایران وارد یه مذاکره میخواد بشه با انگلیس که اگر لازم شد انگلستان بیاد کمک ایران.
انگلیس ولی نمیاد اصلا توی مذاکرات هم وارد نمیشه به صورت جدی، چون خودش داره نقشه اشغال ایران رو میکشه، برای روز مبادا داره خودش رو آماده میکنه، ولی به درخواست ایران پاسخ مثبت نمیده. درخواست ایران هم خیلی محتاطانه مطرح شده ولی انگلیس هم تحویل نمیگیره. یه شاهد دیگه، دولت عراق رشید علی گیلانی و آلمان، متحد آلمان بود، در عراق در اواخر اردیبهشت 20 به ایران گفتن که شما نذارین کشتی‌های انگلیسی بیان توی اروندرود، نتونن بیان شط العرب، نتونن نیروهاشون رو در عراق تقویت بکنن. ایران میگه نه. بعد به سفیر انگلیس میگن که آقا ما اینا رو پیچوندیم و اینا میترسیم اینا یه اقدامی بخوام بکنن، حواستون باشه اگر اقدامی کردن شما کمک ما بکنید. سفیرم پیغام میفرسته به لندن. به نظر میاد شاه حاضره که اگر بریتانیا ازش حمایت نظامی کنه جلوی آلمان بیسته، ولی از لندن جواب مساعدی نمیاد. حالا یا به خاطر اینکه غیر مستقیم بوده یا اینکه واقعا اعتماد دیگه در اون لحظه به رضا شاه ندارن، از نیت ایران مطمئن نیستن. سفیر انگلیس از قول دولتش به کفیل وزارت خارجه ایران میگه که نه، دولت انگلیس در محدوده ضرورت‌های نظامی به دولت ایران کمک میکنه، ولی اون چیزی که ایران دنبالشه این حرفای کلی نیست، یه پیمان دفاعی مشخص در مقابل آلمان میخواد که اونو بهش نمیدن. از این شواهد زیاده. منظور از این آوردن این شواهد این نیست که رضا شاه هیچ رابطه نزدیکی با دولت آلمان داشت. اگه کسی ادعا کنه که در نیمه دوم سلطنتش مخصوصاً که اتفاقاً همزمان با قدرت گرفتن حزب نازی هم هست رابطه ایران با آلمان نزدیکتر نشد، این ادعای غلطیه. رابطه نزدیکتر شد. از وقتی نازی ها آمدن در قدرت سهم آلمان در تجارت خارجی ایران از 8% سال 33 رسید به 45%. 80% ماشینالاتی که وارد ایران میشد آلمانی بود. اینا درسته، ولی اینا رو باید با یک نگاه بازتری فهمید. از چند نظر باید این نگاه رو باز کرد. به ما یه بار 2 ویدیو ساختیم برای اینکه مقدمه ای رو گفته باشیم که یه همچین روزی بتونیم این ویدیو رو بسازیم. اون 2 ویدیو درباره رابطه ایران و آلمان و زمینه‌های فرهنگی، اجتماعی، سیاسی بود که باعث میشد ایران به آلمان احساس نزدیکی کنه، نه رضا شاه به هیتلر. حتی اون موقع ما توضیح دادیم که ماجرا قبل از پهلویه، ماجرا از زمان قاجار، ماجرا اصلا فقط نبود به حکومت نیست، فقط رأس هرم قدرت در ایران نیست. صحبت الیت، صحبت نخبگان سیاسی در انتهای دوره قاجار و بعد ابتدای دوره پهلوی. اونجا خود از این گفتیم که جامعه‌ای که چند دهه است، جامعه ایران، فشار سیاسی روسیه و انگلیس رو دیده، همه جوره تجربه کرده، تشنه یه قدرت سومیه که بیاد و این قدرت استعمارگر غربی رو به چالش بکشه، به خاطر اینکه فکر میکنه شاید تو این چالش یه فضای تنفسی برای ما باز شد. نقش نیروی سوم رو یک زمانی قاجارها دنبال فرانسه بودن که این نقش رو بهش بدن. بعد از رضا شاه هم دنبال آمریکا رفتن. ایرانیای زیادی، نخبگان زیادی در ایران، در جامعه ایران، این که میگم نه اینکه مثلا بگیم 2 نفر یا 1 نفر در بالای حکومت، نه، واقعا در سطح جامعه اونایی که به این موضوعات فکر میکردن امیدوار بودن که از این مخمسه بتونیم به کمک یک قدرت جدید، قدرت سوم خلاص بشیم. فرانسه باشه زمان قاجار، آلمان باشه در این دوره ابتدای قرن 20، یا بعد از جنگ آمریکا باشه. روانشناسی اجتماعی جامعه ایران اون موقع با توجه به زخم‌های قرن 19 و زخم‌های بازی بزرگ و اینا استقبال میکنه، از هر نیروی سومی که قوی بخواد باشه استقبال میکنه. تو این دوره این قدرت سوم آلمان بود که از قضا چون دنبال گسترش حوزه نفوذش هم بود خیلی راحت تر از انگلیسی‌ها می آمد پای همکاری‌های اقتصادی و انتقال تکنولوژی و اینا. اینو خیلی این نکته حساس، نکته ظریفیه. اینو نباید ربطش داد به گرایش ایران به نازی‌ها یا تمایل ایران به اتحاد با قوای محور. خاطرات رجال سیاسی دوره رضا شاه رو ببینی، رضا شاه مثلا خیلی نظر خوبی نسبت به موسولینی نداره. نصرالله انتظام میگه که از هیتلر بدگویی نمی‌کرد، ولی در حضور بقیه نسبت به موسولینی خیلی با الفاظ رکیک صحبت می‌کرد و به نظرش می‌رسید که آدم جاه طلبیه که نسبت به خاورمیانه هم نظر داره. این برداشت مال وقتی که یک دیدگاه حداقل واقع بینانه یا خوشبینانه بخوای نسبت به نوع همکاری ایران و آلمان داشته باشی دیگه. انگلیس این دید رو نداره. انگلیس وسط جنگیه که ممکنه کل موجودیتش رو تهدید بکنه.
برای همین ترجیحش اینه که به بدبینانه ترین حالت ممکن تفسیر کنه این رابطه رو. اینم میدونه که مردم ایران به خاطر بازی بزرگ انگلیس و روسیه در قرن 19 به هیچ وجه نظر خوشی نسبت به انگلیس ندارن. میدونن این رو. نمیتونن داشته باشن. نه به روسیه نه به انگلیس. میگن وقتی که هیتلر با شوروی به هم زد و حمله کرد به شوروی، ایرانی‌ها خوشحال شدن. اول تیر 1320 که زد زیر قول و قرار حمله کرد به شوروی، گزارش‌هایی به انگلستان مخابره میشد که مردم تو میدون سپه جمع شدن، بلندگوها داره اخبار جنگو میگه، مردم خوشحالی میکنن. اینو ممکنه شما نگاه کنید بگی خوشحالی به خاطر پیشروی آلمان، یکی نگاه کنه بگه نه این خوشحالی به خاطر اینه که به شوروی حمله شده. این چه خوشحالی برای آلمان باشه، چه خوشحالی برای شکست خوردن شوروی باشه، باعث میشه که انگلیسی که از قبلم اعتمادی به طرف ایرانیش نداره این وضعیت رو ریسکی ببینه و ترجیح بده که بره برنامه خودش رو پیش ببره، که اون نفت مفتی که داره باش ماشین جنگیشو جلو میبره یه وقت از دست نره. پس انگلیس این بدگمانی، این بی‌اعتمادی رو نسبت به ایران داره. بعد از اینکه هیتلر به شوروی حمله میکنه نگرانی بیشتر هم میشه. تا اون موقع این بوده که مثلا گفتن شاید شوروی به تحریک آلمان به ایران حمله بکنه. الان نگرانی میشه که اگر آلمان همینطوری برقاسا پیروز بشه، شوروی رو بگیره، بیاد جلو، به نفت قفقاز برسه، از اونجا هم بندازه پایین بیاد به سمت ایران، هم به هند نزدیکه، هم به نفت جنوب ایران نزدیکه و کار جنگ خیلی سخت میشه برای انگلستان. این دیگه کابوس انگلستان و برای اینکه از این کابوس رها بشه حاضر بود با هر کسی متحد بشه، حتی با کسی که تا دیروز دشمن بزرگش بود، دشمن هویتیش بود اصلا، شوروی کمونیستی. اینطوری انگلستان آماده همکاری، اتحاد با شوروی شد. شوروی هم الان دیگه جنگ رو نبرد امپریالیستا نمیدید. آلمان اومده بود تو و مسکو ترسیده بود که این پیشروی ادامه پیدا کنه، واقعا آلمان بیاد شوروی رو بگیره. این شد که دو دشمن قدیمی شوروی و انگلیس رسیدن به نقطه‌ای که هر دو نفعشون رو در همکاری دیدن. شوروی نه تنها متحد انگلستان شد، بلکه حالا که آلمان نازی بهش حمله کرده بود میتونست از آمریکا هم کمک تسلیحاتی مجانی بگیره. آمریکا هنوز مستقیم تو جنگ نبود ولی یه قانونی گذاشته بود، لندلیز، میومد رو کمک تسلیحاتی آمریکا میتونست حساب کنه. دو تا از بزرگترین کشورهای سرمایه‌داری دنیا کمک میکردن به شوروی کمونیستی. و اینجا برگردیم رو نقشه، سوال ایران مطرح میشه. کمک‌های تسلیحاتی رو چطوری میرسوندن به شوروی؟ از کجا میرسوندن به شوروی؟ 3 مسیر وجود داشت. مسیر اصلی، مخصوصا تا قبل از اشغال ایران، مسیر شمالیه. از اقیانوس منجمد شمالی ببرن. کوتاه‌ترین مسیر هم هست، منتها خب یه مشکلاتی داره، سرما هست و یخبندون هست و بعدتر هم زیردریایی‌ها و هواپیماهای آلمان مستقرن در نروژ، اینا یه خردی اونجا رو ناامنش میکنن. ولی این یه مسیر اول، مسیر اصلی هم هست. مسیر دیگه مسیر خاور دوره. مسیر خاور دور خوبه به خاطر اینکه ژاپن با شوروی در جنگ نیستن. بر همین کشتی‌ها میتونن با پرچم شوروی بیان و ژاپن نزنتشون. خیلی از این مسیر کمک زیاد رفت. کامیون و مواد اولیه و اینا البته رفته، سلاح سنگین و اینا نرفته بیشتر. و بعد روی نقشه معلوم میشه دیگه، یه دونه از اون ور داره میاد، یه دونه از این ور داره میاد. یه مسیری از وسط میتونه این تصویر رو کامل کنه. مسیر وسط، مسیری که بعداً معروف میشه به پل پیروزی، مسیر ایران، پرشین کاریدور. کشتی بیاد خلیج فارس، آبادان، خرمشهر، بندر شاپور، از اونجا بار کامیون و قطار بشه، از ایران رد بشه، بیاد برسه به قفقاز، بیاد برسه به شوروی. از این مسیر سوخت بیاد، کامیون بیاد، مواد تدارکاتی بیاد. خیلی بعداً معروف شد که اشغال ایران باعث شد که شوروی رو بتونن تقویت کنن و نهایتاً متفقین پیروز بشن. ایران پل پیروزی بود، یا اساساً میگن راه آهن ایران پل پیروزی شد، یا یکی که اصلا میگه پل ورسک پل پیروزی بود، چون تسلیحات از طریق راه آهنی که از روی این پل رد میگذشت رد میشه. باز دوباره اینجا چیزی که ما دیدیم یه مقدار با اینی که تا حالا شنیده بودیم متفاوته. فارغ از این که حالا انگیزه اشغال ایران چی بود، واقعیت اینی که استفاده از مسیر ایران بلافاصله بعد از اشغال شروع نمیشه. یعنی اینطوری نیست که هیچ راه دیگه‌ای نداشته باشن، لازم داشته باشن این مسیر گرفت. البته که این بهشون کمک کرده، شکی در این نیست، ولی کریدور شمالی هست
داره کار میکنه. مدتی بعده که کریدور شمالی ناامن میشه، اینجا میشه مسیر اصلی و اون موقع هم تازه 40% کمک‌های ارسالی به شوروی از اینجا میره. 40% کم نیست ولی بالاخره 40% دیگه. همه نیست، همه داستان نیست، حتی اکثر داستان هم نیست. و این هم مال سالهای بعد. ولی چی شد که اینا اصلا اومدن توی ایران؟ این داستان رو اولش باید بگیم. از تابستون 1320 شروع کردن فشار آوردن متفقین به ایران. میشه 1941. فشارشون هم چی بود؟ 28 تیر سفرای انگلیس و شوروی یادداشت دادن به وزارت خارجه ایران جدا جدا که آقا آلمانی‌ها رو اخراج کنید. آلمانی در ایران زیاده، یه سریشون در مشاغل حساسن و غیر قابل جایگزینن و اینا یه سری تو سفارتخانه کار میکنن. اینا به کنار، اینا بمونن، بقیه ولی برن، چون از نظر ما همه اینا جاسوس آلمانن. و شما اگر راست میگین که در جنگ بی‌طرفین، نباید انقدر جاسوس آلمان در ایران داشته باشین. اینا رو باید اخراج کنید. چند نفر آلمانی در ایرانن؟ کسی درست نمیدونه. آمارای ایران میگفت 600-700 نفر. انگلیسی‌ها میگفتن 2 تا 3 هزار نفر که خود همین فاصله 2 تا 3 نشون میده که اونها هم احتمالاً آمار دقیقی نداشتن. آیا این به این معنیه که آلمان در ایران جاسوس نداشت؟ نه، البته که داشت. قطعاً داشت. یکی که انگلیسی‌ها میدونستن ایرانه یک کسی بود که نقشه گرفتن لارویک نروژ رو کشیده بود، بعداً هم برنامه حمله به بالکان رو توش نقش داشت. ایشون رو در ایران دیده بودن و نگران بودن که این داره اینجا یک حرکتی میکنه. جاسوسای دیگه هم داشتن. از جمله تو خاطرات بهمن بیگی من یادم میخوندم که میگفت من یه آلمانی رو خودم بردم تو ایل خودمون پناه دادم. یه آلمانی با ریش و پشم و ظاهر مبدل و اینو کردیمش صندوق عقب، بردیم در دل ایل قشقایی. میگه ما شب میشستیم کنار آتیش رو نقشه میگفتیم وای اگه آلمان از این طرف بیاد و از اون طرف بیاد و ایرانو بگیره چی میشه، و از شمال بیاد قفقاز رو به ما برگردونه و از این ور بیاد کربلا و نجف رو به خاک میهم برگردونه. اینا انقدر هیجان زده میشدیم، مردای ایل پا میشدن میرفتن از همون فشنگای کمی که داشتن 4 تا به نشانه هیجان و شادی در میکردن. همونطوری که جاسوس بقیه هم بود، مگه بقیه نداشتن؟ همون موقعی که میگفتن وای آلمانیا دارن در ایران توطئه میکنن، کارشناسان انگلیسی شرکت نفت ایران و انگلیس داشتن طرح اشغال همون پالایشگاهی رو که توش کار میکردن میکشیدن. همون موقع حتی سفیر آمریکا به واشنگتن داره گزارش میده، میگه آقا به نظر میرسه این حرفای اینا رو بیرون کنین و جاسوسن اینا بهانه است. با توجه به وضع ایران به نظر میاد برنامه انگلیس و شوروی اینه که بیان ایران رو بگیرن، اشغال کنن. دارن با این اعلام چیزا، التیماتوم دادنا و یادداشت اعتراض اینا، دارن زمین چینی میکنن، دارن دست پیشو میگیرن. نگرانیشون اینه که آلمان زودتر این کار رو بکنه و فکر میکنن که باید اینا بجنبن. و البته چون طرحشون در راستای منافع آمریکا هم هست، مخالفتی هم باهاش نداره. وسط جنگ هم هستیم الان، درست وسط جنگیم. یه بار یه زوم اوت کنیم ببینیم وضع جبهه‌های جنگ چطوره. آلمان لهستان و فرانسه و بلژیک و هلند و نروژ رو گرفته، یه بخشی از بالکان رو هم گرفته. بعد از این هیتلر عملیات بارباروسا رو هم شروع کرده که در بزرگترین اشغال تاریخ بره شوروی رو هم بگیره. آمریکا هنوز رسما تو جنگ نیست ولی داره کمک میکنه و مجموعاً وضع جبهه آلمان و متحدینش یعنی ژاپن و ایتالیا بهتره. تو این لحظه هنوز دست بالا رو دارن، هرچند بریتانیا هنوز کنترل دریاها رو داره. و اگر شوروی بتونه مقاومت کنه و بتونه دوام بیاره در برابر هیتلر و اگر چرچیل بتونه روزولت رو قانع کنه آمریکا رو بکشه تو جنگ، اون وقت شانسشون برای شکست دادن آلمان زیاد میشه. منتها اینا خیلی اگرای بزرگی هن. در اون لحظه هم مقاومت کردن شوروی خیلی اگر گنده‌ایه، هم وارد شدن آمریکا. برگردیم ببینیم تو سر رضا شاه چه خبره. رضا شاه اینجا به نظر میرسه که خطر رو حس کرده و چه کنم چه نکنم سعی میکنه از آمریکا کمک بگیره. چند بار به روزولت پیغام میده که شما یه حرکتی بکن و اینا میخوان به ما حمله کنن و اینا، ولی روزولت خیلی دیر و خیلی مبهم جواب میده. عملاً دخالتی در اتفاقی که داره میفته نمیکنه، که اونم از اینجایی که ما میبینیم خیلی عجیب نیست دیگه، خیلی عجیب نیست، طبیعیه تقریبا. باز دوباره 25 مرداد سفرای انگلیسی شوروی به ایران هشدار میدن. رضا شاه متوجه شده که تهدید جدیه
تمرکز نیروها رو حالا داره در جنوب هم زیاد میکنه، آلمانیا رو هم داره اخراج میکنه از ایران، ولی انگلیس راضی نیست. اول اینکه حالا به نظر میرسه واقعا ایناش بهانه است، ولی رسما هم اعتراض میکنه، میگه این خیلی کنده، با این سرعت میگه حالا طول خواهد کشید که شما همه رو بنازین بیرون. البته واقعا هم کند داره انجام میشه. چرا داره کند انجام میشه؟ به خاطر اینکه خب اصلا اینکه ما میپرسیم چرا داره کند انجام میده، به خاطر اینکه ما میدونیم چه اتفاقی افتاد، داریم با دید پسنگر تاریخی نگاه میکنیم، میگیم خب میتونست یه کار بکنه که حمله نشه دیگه، جنگ نشه دیگه. ما چون برنده جنگو میدونیم، سرنوشت رضا شاه ها میدونیم، میگیم چرا بیشتر همکاری نکرد که بتونه مملکت رو نگه داره، مملکت اشغال نشه. اما از جایگاه اون روز که نگاه کنی، وضعیت جنگ اون روز رو که نگاه کنی، دولت ایران میشه توضیح داد که چرا داره اینطوری کار رو انجام میده. داره نهایت تلاشش رو میکنه که نسیخ بسوزه نه کباب. انقدی اخراج بکنه که دولت انگلستان راضی باشه که ببینه آقا بالاخره داریم آلمانا رو می‌ریزیم بیرون. انقدی هم اخراج نکنه که اگر پس فردا آلمان واقعا زد و برنده شد و اومد رسید به ایران، بگن که آقا شما همه جاسوسای ما رو ریختید بیرون، همدستی می‌کردید با انگلیسا. این وضعیتی که نمیخواد اینا رو عصبانی کنه، نه اونا رو عصبانی کنه. این سیاست نسیخ بسوزه نه کباب یه بی تصمیمیه که تا یه جایی به نظر منطقی میاد، ولی بازی خطرناکی میشه از یه جایی به بعد. حالا ما هم بهش عادت داریم، ما هم این بی تصمیمی رو هنوز به شکلی داریم میبینیم و هنوز داریم زندگیش میکنیم که کش بدن همه چی رو، بلکه مثلا از این ستون تا اون ستون شاید یه فرجی شد. تا یه جایش اینو ممکنه بشه توضیح داد، منتها یه جایش هم طرف مقابل تصمیمش رو دیگه گرفته، دیگه اراده برخورد با شما رو کرده. این بی تصمیمی نسیخ نه کباب خیلی وضعیت رو خطرناکتر میکنه. این موقعیت سیاستمداری میخواد، تصمیم گیری میخواد که خیلی سریعتر و خیلی انعطاف پذیرتر و خیلی چابکتر از این حرفا باشه. بازی در چنین صحنه‌ای و چنین دنیایی خیلی پیچیده تر از اینه. البته سیاست نسیخ بسوزه نه کباب در واقع همون چیزی تعریف دقیق بی‌طرفیه که اتفاقاً با وضع جبهه جنگ همچنان سیاست قابل دفاعی به نظر میرسه ها. آلمان همچنان نیروی پیروز، واقعاً هم ممکنه به سرعت در روسیه پیشروی کنه و به مرز ایران برسه. این چیزی نیست که من مثلا بتونم اینجا بعد از 80 سال وایسم بگم که تصمیم درست، خب معلومه که این بود، باید این کارو میکردن. واقعا این نیست. هدف منم از این ویدیو اینه که نشون بدیم که مسئله انقدر ساده نبوده، مسئله پیچیده‌ای بوده. منتها اینو باید اصلاح کنیم که ایران طرفدار آلمان نبود. اصلا مشکل انگلیسی نیست که ایران با آلمانه، مشکل انگلیس اینه که ایران چرا با ما نیست، چرا ایران به ما نمیپیونده، چرا همه منابع کشور در اختیار ما قرار نمیگیره. مسئله شون در واقع با سیاست بی‌طرفیه. توی اون موقعیت، تو اون جغرافیا، برای کشور نسبتاً ضعیفی مثل ایران، بی‌طرفی سیاستی نیست که انگلستان بتونه بپذیره. شما ممکنه بگی انگلستان چی کار است که بخواد بپذیره یا نپذیره، خب اون یه حرف دیگریه، ولی نشون داد چه کار است دیگه. سیاستی نبود که بتونه تحمل کنه. چرچیل قبلا گفت ما وقتی داریم برای حقوق و آزادی کشورهای کوچک میجنگیم، اینا نباید بیان وسط دست و پای ما رو ببندن. نگاهشون اینه. برای انگلیس فاجعه است که بشینه ببینه اون بلایی که سر نروژ بی‌طرف آمد بخواد این طرف دنیا سر ایران بی‌طرف هم بیاد توی این موقعیت ژئوپلیتیک. بر همین انگلیس این ایده رو تبلیغ میکرد و تکرار میکرد که رضا شاه تمایل به آلمان هیتلری داره. ما برای اینی که داریم میریم ایرانو بگیریم. و دوباره بگم این از نظر منافع اونا قابل قبولی که یک همچین پروپاگاندایی بکنن، یک همچین چیزی رو تبلیغ بکنن. باید هم میکردن، روایتی هم بعدش باید براش میساختن که مشروعیت به حمله بدن، توجیهش کنن. چیزی که قابل قبول نیست اینه که ما بعد از 80 سال اون روایت، اون پروپاگاندای جنگی انگلیس برامون جا افتاده باشه و تکرارش کنیم. این به نظرم اشکال داره. حداقلش اینه که مرور وقایع با 2 تا زوم اوت چیز دیگری به ما میگه. یه زوم اوت وقتی که رابطه ایرانی‌ها و آلمانی‌ها رو در بستر چند دهه قبلش ببینیم، و زوم اوت دوم وقتی که وضع جنگ و دنیا رو در اون لحظه در نمای بازتر و خیلی بازتر ببینیم. جنگ جهانی، جنگی که جهان رو درگیر کرده، از جمله ایران رو. و در بستر سیاست اون روز رضا شاه نگرانیش از شورویه. از قبلم از شوروی بوده، از انگلیس نگرانی نداره. اینکه اصلا انگلیس بیاد با شوروی همدست بشه اصلا براش قابل هضم نیست. جا میخوره. به ارتشیان میگه من اصلا نمیفهم انگلیس چطوری میتونه خودش رو راضی کنه که شوروی بیاد شمال ایران رو بگیره. اینا اگه بیان تو، کمونیست در کل این منطقه پخش میشه. کلید داستان به نظرم برای ما اینجاست.
رضا شاه این تغییر بزرگ و واقعا سریع رو نتونست بفهمه، نتونست درک کنه، نتونست بفهمه که وضع انگلیس به جایی رسیده که مجبور شده تا اینجا کوتاه بیاد که به شوروی کمونیستی کمک تسلیحاتی بده. کمونیستی بودنش هیچ، تا همین چند وقت پیش همپیمان هیتلر بود شوروی. ممکنه از نظر یک بیننده‌ای که الان میبینه واضح باشه که خطر اصلی از طرف متفقین برای ایران، باید غیر رسمی هم که شده میرفت در جبهه متفقین، حتی با قیمت تهدید شدن توسط آلمان. ولی اینا به خاطر اینه که من فکر میکنم به خاطر اینه که تاریخو داریم از ته میخونیم، برای اینه که انقدر راحت میشه. این ریسکیه که با خرد پسنگر تاریخی میفهمیم که منطقی بود برای حفظ حکومت، برای جلوگیری از اشغال. کاری که میکنه خب طبعا این نیست، تلاش میکنه همچنان به حفظ بی‌طرفی ادامه بده، زمان بخره که بلکه بتونه حمایت مثلا آمریکا رو بگیره، شاید یه راه وسطی پیدا بشه که اساسا دیگه در اون شرایط غیر ممکنه. سیر وقایع اگه تا اینجا تند بود، از اینجا به بعد دیگه خیلی تندتر هم میشه. انگلیس داره در جنوب نیرو جابجا میکنه، رضا شاه میفهمه که از روزولت هم آبی گرم نمیشه. 5 روز قبل از حمله انگلستان شوروی در مراسم جشن فارغ التحصیلی دانشگاه افسری مرخصی پایان دوره فارغ التحصیلی رو لغو میکنه، میگه که شما الان ناراحت میشید که مرخصی نمیرین اینا، ولی بعداً دلیلش رو که بفهمید حس میهم پرستیتون حتی بیشتر هم تحریک میشه و متفقین هم سعی دارن میان اون طرحهایی رو که برای وقتی که انگلیسی‌ها از ترس شوروی و شوروی در برابر انگلیس نقشه کشیده بودن چطوری بیان به ایران حمله کنن، اون طرح‌ها رو مطابق شرایط جدید بروز میکنن و ساعت 4 صبح روز 3 شهریور 1320 انگلیس از جنوب حمله میکنه. ایران 2 ناو داره، یه دونه ناو پلنگ، یه دونه ناو ببر، هر دو رو در همون ساعت اول میزنن و غرق میکنن. از شمال هم نیروهای شوروی مرز رو رد میکنن، وارد ایران میشن. همون ساعت سفرای انگلیس و شوروی علی منصور نخست وزیر رو بیدار میکنن که بله شما چون دولت پادشاهی ایران درخواست‌های قبلی ما رو بهش بی‌توجهی کرده، ما به ایران حمله کردیم. همون درخواست‌های قبلی رو تکرار میکنن. آلمان‌ها باید از ایران خارج بشن. خطوط ارتباط ریلی و جاده ایران رو هم میگن ما لازم داریم. قبلا هم این درخواست رو کرده بودن، رضا شاه مخالفت کرده بود، میگن ما اینا رو لازم داریم. قصد ما حفظ استقلال ایران، پاکسازی ایران از آلمانی هاست و جلوگیری از تبدیل ایران به یک پایگاه عملیاتی برای آلمان. ارتش ایران چه میکنه؟ ارتش ایران یک مقاومت پراکنده و خیلی ناهماهنگی از خودش نشون میده. از تهران دستور قاطعی نمیرسه. مقامات رد بالای نظامی در رأسشون خود رضا شاه به عنوان فرمانده کل قوا قاطع دستور مقاومت نمیدن. بعضی از فرمانده‌های میدانی یک مقاومت بیرمقی میکنن. بعضی از واحدهای دیگه ارتش به صلاحیت فرمانده میدان بدون پشتیبانی و هماهنگی با بقیه واحدات تا جایی که میتونن واقعا مقاومت میکنن، چون بالاخره طبیعت واحد نظامی اینه که در مقابل حمله مقاومت کنه تا وقتی که دستور به تسلیم برسه. دیگه دستور تسلیم نیامده یعنی مقاومت باید بکنی. بعضیا اینطوری میگن که خب نیازی به دستور نبود. منتها این حمله واقعا برای اون ارتش ضعیف خیلی زیاده. یعنی 2 از قدرتمندترین ارتش‌های دنیای اون روز حمله کردن و در تهران هم در فرماندهی هم عزم و اراده‌ای برای دفاع همه جانبه و هماهنگ کردن اینها نیست. در نتیجه این واحدها هم عملا خیلی سریع نیروهاشون رو از دست میدن. مقاومت موثری شکل نمیگیره. سرلشکر شاه بختی یکی از فرمانده‌های ارتش ایران در جنوب پیشنهاد میکنه که ما مثلا این پل کارون رو بزنیم خودمون که نتونن پیشروی کنن، ولی از تهران با همین کارم مخالفت میشه. بقیه فرمانده‌های نظامی هم بعداً دستور میگیرن که همین کارهای ابتدایی پل و جاده و خطوط آهن و اینا رو تخریب کنیم، این کارا رو هم نکنن. یعنی حتی بعد از حمله هم سیاست ایران همچنان اون بی تصمیمی و نسیخ و کباب هست. نه در مقاومت اونطور به آب آتیش میزنن، از جمله به خاطر اینکه اون زیرساخت نیمبندی که بالاخره درست شده از دست نره. نه در جا و سسود تسلیم میشن که پس فردا اگه هیتلر آمد و مثلا گرفت
نتونه با ایران مثل دشمنی رفتار کنه که فوری با متفقین همکاری کرد. یه مقاومت پراکنده‌ای بگن شده. 5 روز مقاومت میکنن. در این دفاع ایرانیای کشته میشن و در نهایت در 8 شهریور ایران تسلیم میشه. ایران ترک مخاصمه رو به همه واحدهای نظامی اعلام میکنه و میگن به نیروی مهاجم تسلیم بشید. دستور تسلیم برای بعضیا در ارتش انگار خیلی سخته. توی پادگان هوایی قلمرغی شلوغ میشه. 2 تا هواپیمای ایرانی برخلاف دستور آتش‌بس حمله میکنن به هواپیماهای روسی. یه مقداری طول میکشه تا بعضیا در ارتش ایران این وضعیت رو هضم بکنن. مخصوصا سربازای ارتشی که دیگه مهمترین افتخار دوره رضا شاه بود، مرخص شدن از پادگان سرگردون تو خیابونای تهران. یه صحنه‌هایی که زخم تحقیرش تا مدت‌ها در جامعه ایران میمونه و این تسلیمیه که هرچند که تحقیر داشت ولی خب زیرساخت‌های ایران رو هم حفظ کرد، یک پارچگی سیاسی ایران رو هم حفظ کرد و به جابجایی آرام قدرت در ایران هم کمک کرد. البته رضا شاه این واگذاری آرام قدرت، جابجایی قدرت رو علاوه بر تسلیم سریع تا حد خیلی زیادی مدیون کاردانی فروغی هم بود. فروغی البته اون موقع دچار خشم رضا شاه شده بود و خانه‌نشین بود و سالها درگیر فقر بود. بعد در روزگار سختی رضا شاه دوباره بهش برگشت، رفت در خونه فروغی و ازش خواست که بیاد کمک کنه و فروغی هم آمد و به جای منصور شد نخست وزیر. بعدم که متفقین اومدن فشار آوردن که رضا شاه باید استعفا بده بره، انگلیس پیشنهاد میده که فروغی بشه رئیس جمهور. میگه نه، توی ایران تو این وضعیت جمهوری بیاد هرج و مرج میشه و اینا، این حتی برای منافع انگلستان هم خوب نیست. یه تلاشی میکنن انگلیسی‌ها که یه قاجاری رو برگردونن، با یکی از نوادگان قاجار میرن صحبت میکنن، میبینن که اصلا بزرگوار فارسی هم بلد نیست و اینا و دیگه پروژه هم اونجا متوقف میشه. فروغی نامه استعفای رضا شاه رو خودش مینویسه، انگلیسی‌ها هم قانع میکنه که همین ولیعهد 21-2 ساله این بشه شاه و بقیه نهادهای سیاسی ایران همینطور بمونه. رضا شاه موجودی حساب بانکیش رو به اضافه املاک با ارزشی که در طی این سالها در سرتاسر ایران تصاحب کرده، اینها رو هدیه میده به شاه جدید و خودش میره اصفهان پیش خانواده. این دوره انتقال قدرتی که میگفتیم همش اسم انگلیس رو گفتیم، اسم شوروی رو نگفتیم. چرا شوروی تو بازی نیست؟ به خاطر اینکه شوروی درسته در حمله به ایران هست ولی حواسمون باشه داره در مرزهای خودش، توی مرزهای خودش با آلمان میجنگه. استالین به چرچیل میگه که ما بعضمون تو جنگ واقعا بعد شما اگه دستت میرسه به جز تجهیزات جنگی و اینایی که داری میدی، آمریکا هم داره میده، شما یه سری سربازم برای ما بفرستین. چرچیل میگه نه. چرچیل هم خب خیلی ضد بولشویکه، هم اعتمادی به روسا نداره، همین که نمیخواد توان دفاعیش در بقیه جبهه‌ها رو تضعیف بکنه. بر همین میگه نه، ما نیرو نمیفرستیم برای شما، ولی شما تو ایران نمیخواد نیرو داشته باشین، امنیت ایران با ما، شما نیروهاتو ببر هر جایی که لازم داریم، ما حواسمون به ایران هست. و واقعا هم میبینیم که نفوذ و قدرت انگلستان در سالهای جنگ در سیاست داخلی ایران خیلی بیشتر از شورویه. یکی از جاهایی هم که این قدرت خودشون نشون میده همون اوایل جنگ در جریان جانشینی و بعدم در جریان تبعید رضا شاه. رضا شاه گفتم میره اصفهان پیش خانواده، انگلیسی‌ها راضی شدن که ولیعهد شاه بشه، میگن ولی رضا شاه باید از ایران بره. خانواده سلطنتی رو میفرستن جنوب و سوار کشتی میکنن و رضا شاه هم خیلی به هم ریخته، رادیوهای خارجی رو گوش میده، همه ازش بدگویی میکنن، میگن جواهرات سلطنتی رو برده، انقدر پول برده. تا مدتی این در اخبار هست، هنوزم بحثش داغه که چقدر رضا شاه پول برد، جواهرات سلطنتی چقدر برد یا نبرد، چقدرش سر جاشه. دولت ایران بعد از این مدتی بیانیه میده که نه، جواهرات سر جاشه، ولی این داستان پروندهش هنوز بازه، هنوز داغه، هنوز دربارش صحبت زیاده. از کل خانواده شاه ولی خود محمد رضا شاه میمونه، همسرش، اشرف خواهر دوقلوی شاه و ملکه مادر. یه مدتی رضا شاه سعی میکنه این جست رو بگیره که تصمیم خودم رو برای استراحت دارم میرم و اینا، ولی کار راحتی نیست دیگه. میخواد اصلا بره یه جایی، در قاره آمریکا، یه جایی که مثلا آب و هواش مناسب تر باشه. شیلی میخواد بره که میگه آب و هواش مثل ایرانه، یا آرژانتین میخواد بره، ولی انگلیسی‌ها میگن نه، اول میبرنش بمبئی، بعد مثلا خانواده سلطنتی میخوان پیاده‌ش هم برن خرید و اینا کنن، میگن نه شما اجازه ندارین برین پیاده بشین از کشتی. یه مدت تو بندر میمونن، بعد راه میافتن میان اینجا جزیره موریس.
یکی از مستعمرات انگلستان بوده، تنها کسیه که انگار پذیرفته که میزبان شاه تبعیدی ایران بشه توی مستعمرات اون موقع. گزارش‌هایی هست که نشون میده رضا شاه خیلی کلافه است. در مسیر طولانی رسیدن به موریس تا چند هفته پیش شاه بوده، الان داره به تصمیم یکی دیگه میره یه جایی که جهنمی به قول خودش. البته موریس به اون بدی که شنیده بود نیست، ولی خب روزگار سختی داره رضا شاه اونجا دیگه. از همه چی هم شاکیه، از آب و هوا شاکیه، از اینکه اونجا سیاه و رنگین پوست و اینها زیاد میبینه شاکیه، از اینکه کت شلوار باید بپوشه، کراوات گاهی باید بزنه شاکیه. روزگار سختی داره واقعا. میفته مدتی به زیاده نوشی، بعد دکترها مثلا میگن که خطرناک کنه، الکل رو کم میکنه، حال جسمیش خود بهتر میشه، حال روحیش همچنان خرابه. همسرش که اونجا باهاشه تعریف میکنه که مدام راه میرفت با خودش بلند بلند حرف میزد، نگران بود. خیلی میگه نگران بود که آخوندا که از قدرت کنار گذاشته بودشون دوباره برگردن قدرت سابقشون رو دوباره احیا بکنن. نگرانی که بی‌دلیل هم نیست. ما اگه بعداً برگردیم وقایع دهه 20 رو ببینیم، میبینیم نقش خیلی داره جدی میشه. خیلی از سرکوب شده های دوره رضا شاه از جمله اینها. به هر حال ولی اقامتش در موریس موقتی میشه. هم خودش مدام اعتراض داره، هم انگلیسی‌ها خود نگران میشن که ژاپن بیاد اینجا رو بگیره، بعد یهو دیگه مثلا بگن رضا شاه در تبعید ایرانه دیگه، حالا خر بیاره باقالی بالکن تو ایران هم یه حرکتی بشه، اصلا دردسری بشه. برای همین اینجا میبرنش به جوهانسبورگ در آفریقای جنوبی. میره اونجا یه مقدار اوضاع انگار بهتره، هم اون حس دوری از تمدن رو نداره، هم کم کم با وضعیت تبعید و از دست دادن تاج و تخت و دوری از کشور و اینا کنار آمده، زندگی بهتری میکنه. و 2 سال بعدم قبل از اینکه اصلا جنگ تمام بشه رضا شاه میمیره، از دنیا میره. جنازه مدتی اونجا میمونه، مومیاییش میکنن، ایران اجازه نمیدن بیاد انگلیسی‌ها. میره مصر، اونجا یه تدوین رسمی موقتی میشه. جنگ که تمام میشه شاه جنازه رو با احترام میاره ایران و در یک آرامگاهی در شهر ری دفنش میکنن. آرامگاهش کجاست ما چرا ندیدیم؟ به خاطر اینکه چند روز بعد از انقلاب با بیل و کلنگ ریختن خرابش کردن. اون عمارتی رو هم که رضا شاه 6 ماه در موریس توش زندگی کرده بود، اونم خیلی سرنوشت عجیبی پیدا کرد. اونو بعدها شاه میخره، میخواد اونجا رو مثلا مثل محل اقامت رضا شاه در جوهانسبورگ اونجا رو بکنه یه موزه‌ای، ولی میخوره به انقلاب. و مثل همه چیزای دیگه که خورد به انقلاب، اینم که میخوره به انقلاب اصلا یه جای عجیبی میره. ایده های انقلابی میزنن، میگن که آقا اینو اجاره بدیم به خانواده‌های بومیان مسلمان ساکن موریس. رضا شاه که اونجا بود، یه سری خانواده‌های مسلمان اینایی که اونجا بودن خوشحال شدن که شاه مملکت اسلامی اومده، رفته بودن پیششون، اینا تحویلشون نگرفته بود. بعد حالا ولی اینا اجاره دادن به خانواده‌ها و اینا هم ساختمون هم در حال بازسازی بود. شاه داشت مثلا بازسازی، رینوویشن چیزی انجام میداد، مثل که اونجا که نیمه تمام مونده بود. سالها میگن چک اجاره این ساختمون ماه به ماه میومد در وزارت خارجه جمهوری اسلامی و بعد یه مدت اینا دیدن که این ساختمون اصلا بهش نرسیدیم، داره میریزه، میرن دنبالش که بفروشنش. دیگه من واقعا نمیدونم آخرش چی شد، ولی از این عکسایی که از ساختمون از بندرخت آویزون کردن اینا واقعا یک به صورت نمادینم داستان جالبی. بریم سراغ جمع‌بندی. بریم در 5 نکته ببینیم که چی میشه گفت در پایان این ویدیو درباره پایان رضا شاه. نکته اول، شباهت تجربه ایران در جنگ جهانی دوم به جنگ جهانی اول. شباهت ناامید کننده ای هم هست واقعا، به خاطر اینکه جنگ جهانی اول هم تجربه تلخی بود. ایران اشغال شد، ریختن کشورها در خاک ایران جنگیدن و اینا. البته این تجربه جنگ جهانی دوم با تلفات کمتری بود، کوتاه مدتش حداقل، ولی در دراز مدت اثراتش به نظر طولانی تر بود. شبیه بود چون دوباره ایران بی‌طرف بود و دوباره بی‌طرفی ایران نادیده گرفته شد و دوباره به دست متجاوزین قدیمی اشغال شد.
نتایج ملموس و کوتاه مدت این اشغال میگم به اندازه بار اول فاجعه بار نبود، مثل اون بار قحطی و مرگ میلیونی و اینا نشد. تیفوس آمد ولی خب تیفوس هم به کشندگی آنفولانزای اسپانیایی نبود. زیرساختای اقتصادی سیاسی کشورم به هر حال قوی‌تر از اون دوره ابتدای مشروطه شده بود. ولی بازم حزم مسئله برای جامعه سنگین بود. بعد از 2 دهه تبلیغ ملیگرایی و شکوه و عظمت ایران و البته دستاوردهایی که باعث شده بود این تبلیغات بین مردم جا بیفته، شکست اینطوری سریع تسلیم بدون مقاومت و اینا اثر خیلی بدی گذاشت هم رو روحیه مردم هم سیاسی ها. تصمیم رضا شاه برای مقاومت نکردن فایده داشت ولی خب هزینه هم داشت. فایده‌اشو گفتیم. یه هزینه‌ش هم این که این رؤیای خوش بازگشت به دوره شکوه شاهنشاهی‌های باستانی و ایران قوی گذشته اینا به شدت ضربه خورد. این تبدیل شد به یک حس خشم و ناامیدی برای مدت طولانی در جامعه موند. اینو تو مرور خاطرات آدمای اون دوره دیدیم، بازم می‌بینیم. ادامه همینو 12 سال بعد در جریان جنبش نفت و بیگانه ستیزی‌های اون موقع و دوره‌های بعد و انقلاب و تا امروز و اینا هم میشه ردیابیش کرد. میشه دید که یک ناتوانی در جامعه ما هست. حالا در یه بخشی از جامعه بگم محتاطانه تر احتمالاً درست‌تر هست. در اینکه یک رابطه معقول ذهنی حداقل با غرب برقرار کنن. فکر کنم ساده ترین و چیزترین شکلی که بشه گفت اینه. با اون داستان شروع نشد ولی چون به نظر میرسید در اون دوره داره مسئلهش حل میشه و این تجربه نشون داد که حل نشده، این دوباره برگشت به جای اولش و این زخم رو عمیق تر کرد. این یکی از اثرات این تجربه است. اثر دومش رو روی خود شاه میشه دید، اثر بلند مدتش رو، محمد رضا شاه. شکی نیست که ذهنیت شاه بسیار از اون تجربه متأثر بود. شاه بعد از این حکومت حاکم شد، شاه شد و 37 سال شاه قوی شدن رو نظامی میدید. همیشه میگفت ما اگه توان نظامی بالایی داشتیم این اتفاق بر ما نمیافتاد. متاسفانه بی‌طرفی ایران در اون موقع ضمانت اجرایی نداشت. ضمانت اجرایی اون بی‌طرفی میبایست از طرف ما داشتن قوای مسلح کافی که قادر به حفظ و وادار کردن سایرین به احترام به اون بی‌طرفی باشه. آقای آرش رئیسی نژاد که تو این ویدیو هم مثل ویدیوهای اخیر از راهنماییش استفاده کردیم، میگفت توی کتاب شاه و شطرنج خاورمیانه نوشته که رخداد برسازنده روانی شاه این اشغال ایران بود. به نظرم خیلی مهمه. میگه ذهن شاه رو تسخیر کردیم. همه روندها رو از دریچه همین رخداد میدید تا آخر حکومتش. رخداد برسازنده روانی مثل اتفاقایی که در اول زندگی در جوانی برامون میفته تا آخر عمر بر ذهن آدم مسلطه. میگه برای شاه این حمله متفقین، این اشغال ایران این اتفاق بود. به علت اشغال ایران ضعف نظامی ایران بود که قادر نبود یا از خودش به طوری دفاع بکند که برای متجاوز گران تمام بشود. بسیاری از سیاستاش در حکومتش از همین تأثیر گرفته بود، از برخورد با مخالفین، تاکید بر خریدهای نظامی، حتی برداشتش از توسعه بر اساس همین تجربه بود. قدرت نظامی براش نمود توسعه بود. بعدها پولی وقتی دستش اومد میدونیم چطوری هزینه نظامی کرد و اونم هم فایده هاشو دیدیم هم هزینه هاشو دیدیم و شنیدیم و مرور کردیم. درستی و غلطی اون تصمیم‌ها به کنار، نکته برای اینجا اینه که متأثر بود اون تصمیم‌ها از تجربه اشغال ایران به اون شکل. دلالای اسلحه یه جوکی داشتن میگفتن شاه ایران مجله‌های تسلیحات و ابزار نظامی رو یه جوری ورق میزنه انگار پلی بوی، مجله پلی بوی داره ورق میزنه. بقیه مردم پلی بوی چطوری ورق میزنن؟ این مجله اسلحه رو اینطوری ورق میزنه. بخشی از این علاقه قاعدتاً به خاطر ترومای این اشغال بود. توی جلسه یه بار فرح یه چیزی گفت توی این مایه‌ها که بالاخره مثلا شما این همه خرج نظامی و اینا می‌کنیم، مقدار هزینه فرهنگی هم بکنیم، مثلا موسیقی و اینا. شاه عصبانی میشه، یه نگاه خیلی خشمگینی میکنه، میگه وقتی دشمن میاد برای اشغال با کدوم ساز بخوایم بریم بجنگیم؟ دستش هم اینطوری میکنه مثل تار و ستار. میگه با کدوم ساز بخوایم بریم براش بجنگیم جلوی اشغال رو بگیریم؟ البته هیچ وقت به همش نمیشه گفت، ولی میگم در موقعی که ما این همه میبالیم به این فرهنگ و گفتم به حق
در همین موقع بود که مملکت ایران اشغال شد. با کدوم ساز ما رفتیم به جنگ؟ البته همه داستان شاه و توان نظامی این نیست. این هم هست که فکر میکنه روز حادثه آمریکا به کمک ایران نمیاد. با همه این سیاست دو ستونی و تک ستونی و همکاری و متحد و خرید و اینا، میدونه که معنی اینا این نیست که روزی که نیاز داشته باشه آمریکا کنارش خواهد بود. پیغام مستقیم و غیر مستقیم آمریکا رو گرفته که نمیاد. اینم هست. تهدید شوروی هم هست. حالا این واقعا این ویدیو تحلیل ذهنیت شاه نیست، ولی به نظرم نباید از این میگذشتیم. این رویداد برسازنده ذهنی به ذهنیت فرمانروای 37 ساله بعدی ایران شکل داد و از این گذشته باز احتمالاً از جمله متأثر از این تجربه شاه ذهنیت بیگانه ستیزی پیدا کرد. در طول حکومت شاه رابطش با خارج همیشه محتاط بود. خیلی هم نگران این بود که آدمایی که بهش نزدیکن زیادی به خارجی‌ها نزدیک بشن، زیادی به متحدینش حتی نزدیک بشن. انقلاب رو هم بعداً گردن خارجی‌ها مینداخت، گردن آمریکا مینداخت و این دید بین یک گروهی از طرفدارای شاه موند و تا امروز هم هست، تا جایی که عملاً هیچ کوتاهی و نقص و اشتباهی رو در عملکرد حکومتی که به هر حال در حفظ خودش شکست خورد نمیپذیرن. همه از چشم آمریکا میبینن. حتی گزارش‌های دیگه شفاف، مستقیم، بدون واسطه کارگزاران مهم حکومت رو حاشا میکنن و سقوط رو یکسره نتیجه توطئه کشورهای دیگه میبینن. این از یک جور نگاهی به دنیا ناشی میشه که در شاه هم قابل ردیابی و رهگیریه و به نظر میاد که این تجربه سهمگین اشغال تحقیرآمیز ایران و البته سابقه دهه‌های قبل و بازی بزرگ و قرن 19 اینا روش مؤثر بوده و شکلش داده. باورهای چنین سخت میدونیم که تکون دادنشون بسیار بسیار مشکله. یه خاصیت تقصیر ناپذیری هم درست میکنن. همیشه مقصر رو در بیرون میبینی. امکان درسگیری از تجربه و بهبود رو هم خیلی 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 کم میکنن، اگه نگم از بین میبرن. و خب ایناش واقعا بدتر از خودشه دیگه، چون اگر که اشکال رو نپذیری هیچ وقت بری نیستی از تکرار نکردنش و جامعه لازم داره که بتونه که اشکالات گذشتهش رو بپذیره، دربارش صحبت بکنه. بگذاریم سقوط این شکلی شاه ایران، اونم نه احمد شاه قاجار که کلا کسی حساب خاصی روش باز نمی‌کرد، کسی اقتدارش رو جدی نمی‌گرفت. سقوط اینطوری رضا شاه قدر قدرت اینقدر ساده به فرمان نیروی خارجی، بعد تبعیدش از ایران اشغال شده، این اثری که روی شاه گذاشت، اثری که روی نخبگان سیاسی ایران گذاشت، اثری که روی روانشناسی اجتماعی ایران هم گذاشت، فراموش نشدنیه، ماندنیه، ماندگاره. اینو میشه واقعا پیگیری کرد در ادامه شکست‌های گذشته، ولی خب میگم در این لحظه، در این مرحله بعد از اون تغییرات غافلگیری بزرگی بود. 2 دفعه روی حسن نیت مملکت ما اشغال شد. در جنگ بین‌المللی اول و دوم و چه ها ما کشیدیم از این اشغال. یه نکته دیگه به نظرم کمکیه که مرور این داستان میتونه بکنه به دور شدن از افسانه سازی درباره رضا شاه. رضا شاه واقعیتش وقتی اینطوری نگاه میکنیم واضحه نه عامل بی اختیار انگلستانه، نه قهرمان مبارزه واسط انگلستانه، نه ملک فیصل حاکم دست نشانده عراق، نه دلیران تنگستان و مبارزان جنوب. اگر دست نشانده و عامل بود که خب لازم نمیشد انگلستان وسط جنگ نیرو بریزه ایران کشور رو بگیره ازش. که قهرمان مبارزه با بریتانیا هم اگه بود که خب مبارزه میکرد، چه مبارزه، اصلا نجنگید که، نجنگیده تسلیم شد. که از این سیاه‌سفید بازی‌ها باید رد شد. ما دفعه سومی که داریم درباره رضا شاه ویدیو میسازیم و هر چی بیشتر میخونیم و میبینیم و صحبت میکنیم میبینیم حرف، یک بخشی از حرف همش همینه که از اینا باید رد شد. به نظرم مهمه اعتبار رو اون جایی که باید و اون جایی که درسته بهش بدیم. دستاوردهای رضا شاه نتیجه مبارزش نیست، اصلا نتیجه مبارزش با انگلستان که نیست، کلا نتیجه مبارزه نیست، نتیجه هنرشه در این که تونسته منافع مشترک تعریف کنه با بریتانیا. از مسیر منافع مشترک تعریف کردن، از مسیر معامله های برد دستاورد برای ایران درست کرده.
اینه که در تاریخ ما کمه، اینه که ما کم داریم، کم میبینیم، باید بهش اعتبار بدیم، نه مبارزه. رضا شاه اگه اهل مبارزه و اینا بود که نه با عراق مصالحه میکرد سر اروند، نه با ترکیه مصالحه میکرد، نه سر بازنگری دارسی با انگلیس به توافق میرسید. مثلا برام عجیبه که رضا شاه رو بخوام به خاطر مبارزه اسمشو بزرگ کنن. رضا شاه کیفیت کمیابی توش هست که اصلا برعکس این فرهنگ مبارزه است. اونم اون چیزیه که اتفاقا در فرهنگ سیاسی ایران کم بوده و کمه. بعدن شاید درباره مفصل‌تر صحبت کنیم، ولی همین وقایع فصل پایانیش هم که مرور کنیم برای هدف کمکمون میکنه. برای بزرگ کردن این آدم لازم نیست که بگی که این مبارز بود، نه مبارز نبود، ولی بزرگ دستاورد داشت. ولی لازم نیست برای اینکه دستاوردشو به رسمیت بشناسی صفتی بهش بدی که نیست، صفتش نبوده، نیست. و اگر یه خرده‌ای بلندتر نگاه کنی، بزرگتر نگاه کنی، شاید واقعا ارزشی هم نباشه. مبارزه‌ای که نتونه در نهایت هدفی رو برآورده بکنه واقعا ارزش این چیزی که مثلا بخوایم پروموتش کنیم، چیزی که بخوایم ترویجش کنیم، بزرگش بداریم. اینو وقتی که داستان فصل آخر رضا شاه رو مرور می‌کنیم به نظرم واضح‌تر هم میشه دید. میشه آدم خودش رو راحت‌تر جدا کنه از اون افسانه‌ها و نزدیکتر کنه به فکت و به داده تاریخی. این نگاه واقعا هم درست‌تره، هم سالم‌تره، هم کم مناقشه تر باید باشه. سوال بعدی اینه که اشتباه بزرگ کجا بود؟ یعنی کجا رو اگر تصمیم دیگری میگرفت میتونست رضا شاه خودش رو نجات بده و تو مسیر بهتری بندازه؟ بالاخره وقتی مرور میکنیم یه جاهایی هست که میتونیم بگیم اینجا اگر یه کار دیگه ای میکرد دیگه این نمیشد. مثلا یه نگاه اینه که رضا شاه اوایل کارش کنترل خوبی داشت به خاطر اینکه شوروی هنوز از صحنه ایران غایب بود. برای همین با انگلستان تونست پروژه‌های توسعه‌ای رو پیش ببره، ولی بعد کنترل از دستش خارج شد. وقتی خارج شد که موازنه جهانی به هم خورد و آلمان هیتلری آمد. این یه نگاهه. من فکر میکنم یه لایه عمیق‌تر از اینم میشه دید. البته که ظهور آلمان هیتلری زلزله‌ای بود در دینامیک قدرت‌ها در جهان، ولی اون چیزی که رضا شاه ازش جا موند این زلزله نبود. رضا شاه اونجایی جا موند که تصمیمش رو بر اساس واقعیت‌های روز گرفت و تصمیمش هم تصمیم قابل دفاعی بود. ولی وقتی واقعیت‌ها عوض شد خودش رو تغییر نداد یا نتونست بده. این به نظرم بحث رو عمیق‌تر هم میکنه، چون شاید بالاخره انتظار زیادی باشه از یه نفر، اونم آدمی که اینطوری نیست که بگی تجربه دهه‌ها کار سیاسی داره، سیاست بین‌الملل دیده، اینا رو که ندیده بود رضا شاه، که آدم کارکشته‌ای در سیاست بین‌الملل نبود که. بر همین شاید انتظار زیادی ازش که بخوای بگی که این باید بتونه منعطف باشه، باید بتونه بازیخونی کنه، بتونه سناریوهای مختلف رو ببینه، متناسب با اینها مانوراشو تنظیم کنه، بعد مانوراشو اجرا کنه با اون امکانات ایران. نمیشه اینا رو از رضا شاه انتظار داشت به نظرم. این درست. ولی میدونیم که همه بضاعت ایران هم اون چیزی نبود که در اون روزگار سخت دور رضا شاه بود. همه بضاعت ایران، بضاعت فکری ایران، اون آدمایی نبودن که اون موقع میتونستن با رضا شاه صحبت کنن. ایران خالی از آدمایی باسوادتر و روشنتر و خوشفکرتر از اینها نبود واقعا. از حذف شده ها و کشتگان و طرد شده ها و زندانی ها و کنج خونه نشسته ها و تبعیدی ها و اینا بگذریم، احتمالاً تو همون سیستم هم بودن کسایی که ایده هایی داشتن یا میتونستن داشته باشن. ولی سیستم سالهای آخر رضا شاه چنان سیستم بسته‌ایه که اساساً مجالی برای صحبت نیست. اون فروغی هم که با هنر و سیاست به میدان میاد و واقعاً ایران رو نجات میده از لبه پرتگاه فروپاشی، هم ایران رو نجات میده هم خانواده پهلوی رو در حکومت نگه میداره، طرد شده است، خارج از قدرته، از اقبال ایرانی که زنده مونده. سیستم سیاسی توی دنیای پیچیده نیاز داره بهترین مغزاشو، بهترین نیروهاشو داشته باشه، همشون مشارکت کنن در ساختن راه حل. واقعا موقعیت پیچیده برای بازیگری ضعیف در دنیای نامطمئن، در وضعیتی پر ریسک. ولی چیزی که اوضاع رو برای ایران بدتر میکنه اینه که تو این شرایط حتی صاحب نظری هم نمونده خیلی دور شاه که بخواد مشورتی بده، ایده ای بده. نمیتونه ایران از همه امکانات فکری و ذهنیش حتی استفاده کنه. ممکن امکاناتش خیلی زیاد هم نباشه، ولی همونی که هست رو هم نمیتونه استفاده کنه.
بر همین میشه مشکل رو در سیستمی دید که از ایجاد راه حل و ایده ناتوان شده و این دستش رو بسته تر هم کرده. دستش بسته بود در نظر امکانات و زور و قدرت و اینا، ولی این هم دستش رو اینو که این میتونسته بسته نباشه، این بستگی رو میتونست نداشته باشه، ولی این رو هم اون سیستم به خودش تحمیل کرد. نکته پنجم، یک سوال برای ما که امروز با فاصله تاریخی داریم به تجربه ایران در برابر اشغال انگلستان و روسیه نگاه میکنیم، میتونه این باشه که آیا اصلاً رضا شاه گزینه دیگری داشت؟ میتونست در مقابل این حمله مقاومت مؤثری بکنه؟ یا گزینه‌هاش همین بود که یا تسلیم بشه یا ایستاده بمیره؟ اگه گزینه‌هاش همین بود، واقعا هیچ گزینه دیگری نداشت، خب نتیجه تسلیم رو که دیدیم. نتیجه مقاومت تا پای جان چی میتونست باشه؟ فایدهش چی میتونست باشه؟ هزینهش چی میتونست باشه؟ سوالی که پیش میاد اینه هر کدوم از ما برآیند جامعه ایرانی در مجموع برای اینکه عیار سیاستمدار رو بسنجه، اصلا معیاری که انتخاب میکنه کدومه؟ با چه معیاری میسنجه؟ برامون چی مهمتره؟ پایداری در برابر قدرت، کوشش در برابر احقاق حقوق بدیهی ملت مثل استقلال و اینها، یا تلاش برای اینکه یک جور مصالحه، یک جور بدبستونی بتونه بکنه باهاش و در منافعش شریک بشه، بره برای شراکتی که سهمش گاهی برای دو طرف برابر نیست ولی در مجموع به تو هم یک سودی میرسونه، هرچند ممکنه سودی که دیگری میبره خیلی بیشتر باشه. میفهمم که عالی اینه که همه چی با هم باشه، ولی واقعیت معمولا اینطوریه که همه چی با هم نمیشه. یه چیزی رو که خوبه و خیلی میخوای باید بدی و یه چیز دیگری رو که خوبه و یه مقدار شاید بیشتر میخوای نگه داری. قدم اول بلوغ شاید فهمیدن همین مسئله است، یا شاید بگم قدم اول جدی فکر کردن به مسئله سیاست اینی که درباره این آدم بتونه فکر کنه، نه درباره اینکه این چیز خوبو میخوام، اون چیز خوبم میخوام، همه خوبا رو میخوام. همه خوبا رو همه میخوان، ولی از بین این خوبا کدوم خوبا رو حاضری ازش چشم بپوشی که اون یکی خوبا رو به دست بیاری. از این نظر من وقتی نگاه میکنم آخرین تصمیم‌های سیاست خارجی رضا شاه خیلی متفاوت از تصمیم‌های قبلیش نیست. پیوستگی رو میشه توش دید و این رو هم میشه دید که رضا شاه که هرچند بی ایراد نیست ولی قطعاً از پردستاوردترین فرمانروایان 500 سال اخیر ایرانه، نهایتاً به وضعی میرسه که ایران توش اشغال میشه. دیگه از بدترین اتفاقایی که میتونه بیفته دیگه. این الگوی تاریخی که ایران توش بوده از محاصره نظامی و اشغال اینجا هم شکسته نمیشه. این سرنوشت چند بار تکرار شده اینجا هم باز دوباره تکرار میشه. ما تو مرور دوره‌های تاریخی مختلف ایران این رو دیدیم که به یکی از این دو وضعیت ختم شده، محاصره شدگی یا اشغال، و این بار هم نهایتاً باز دوباره به همونجا برمیگرده. و خب سوال برای ما اینه که واقعا این سرنوشت اجتناب ناپذیر بود؟ بازی دیگری وجود نداشت که رضا شاه بتونه انجام بده ایران رو از این مخمسه خلاص کنه؟ یه منابعی از خود رضا شاه میگن روزهای آخر که دیگه قطعی شده بود حمله متفقین، میگفت من اگه میدونستم انگلیس اینقدر جدی پیگیر این خواسته هاست و حاضر تا پای عملیات مشترک با یک کشور کمونیست جلو بره، من میدادم بهشون اون چیزی رو که میخواستم. یعنی چی؟ یعنی تسلیم میشدم. نصرالله انتظام میگه که رضا شاه نمیخواست اباحتش رو ساده از دست بده، زود تن بده به التیماتوم تیر و مرداد متفقین و فکرم میکرد اگر خطر جدی بشه در آخرین لحظه میتونه بچرخه. اون چیزی که بهش میگیم عقل بقا، عقلانیت بقا. و عقلانیت بقا خب ضعفش اینه که وقتی تهدید خیلی پیچیده باشه یا خیلی سریع باشه، یک اشتباه کافیه نتونه به موقع واکنش نشون بدی، تمومه. و اینجا میبینیم رضا شاه تشخیص نداد که الان وقت چرخشه، دیر تشخیص داد و اون موقعی که فهمید دیگه فایده‌ای نداشت. انتظام البته حاضر نیست که اینو به نظر تقصیر رضا شاه، میگه من نمیدونم سفیر ایران در لندن در انتقال جدیت انگلستان اهمال کرد، بقیه چی کردن، این چیکار کرد، تقصیر رو گردن اطرافیان میندازه. ولی یه طور دیگه هم میشه نگاه کرد دیگه، اینکه خود سیاستمدار نتونه یه زاویه‌ای رو ببینه یا یه موضوعی رو تشخیص بده، نه خیلی چیز عجیبیه واقعا، نه نقطه ضعف اساسی براش حساب میشه.
بر همینه که میگم نظام سیاسی، نظام تصمیم گیری، مشاورین مستقل اصلا برای همینن که سیاستمدار بتونه زوایا و خطراتی رو که خودش نمیبینه بهش یادآوری بشه، زاویه دیدش بازتر بشه که تصمیم بهتر بتونه بگیره. این قضیه وقتی سیاستمدار با یه خطر بزرگ روبرو میشه اهمیتش بیشتر هم میشه. اینجا دیگه چاکرم مخلصمیا واقعا به درد نمیخورن. تایید کنندگان و تشویق کنندگان و اینا هیچ اهمیت به هیچ دردت نمیخورن. بزرگترین نجات دهنده سیاستمدار در این موقع اون کسایی هستن که تیزبینن و از اون مهمتر میتونن با شجاعت با تصمیمش مخالفت کنن و بهش بگن که چه زاویه‌ای رو داری نمیبینی، کجا بلایند اسپات داری، کجا حواست بهش نیست. یکی که بتونه به رضا شاه بگه داری اشتباه میکنی تو سیستمش نیست. تو نیمه دوم تحت سلطنت رضا شاه دیگه هیچ آدم مستقل و خوشفکری کنارش باقی نمونده که بتونه این نقش رو براش بازی کنی. کسایی که موندن همونی رو بهش میگن که دوست داره بشنوه، یا واقعا ستایشگرشن یا تظاهر میکنن که ستایشگرشن. انتظام خودش شخصیت‌های سیاسی و وزرایی مثل مظفر اعلم رو مثال میزنه که میگه اینا با توجه به اینکه اغلب دولت‌های منطقه خاورمیانه مشخصاً سمت یکی از طرفین جنگو گرفته بودن، با چاپلوسی اطراف رضا شاه جمع شده بودن، تملقش رو میگفتن که اعلی حضرت با پیروی از سیاست بی‌طرفی شاخص شرق شدن و نداشت رضا شاه در اون روزهای حساس کنارش یکی مثل فروغی رو که این اندرز ماکیاولی رو یادآوری کنه که در چنین شرایطی بی‌طرفی بسیار میتونه خطرناک باشه. شهریار میتونه با خشم و هجوم هر کدوم از دو طرف قدرت مواجه بشه. بر همین اگرچه برکناری رضا شاه واقعاً توسط قدرت‌های خارجی بود، اگرچه تا وقتی سر قدرت بود هیچ نشانه‌ای از ضعف و سقوط و اینها نمیشد در نظام سیاسی ایران دید، ولی نمیشه گفتش که عملکرد خودش نقشی در شکستش نداشت. الان کاملاً واضحه که نظام تصمیم گیری مختله در شرایط جنگی، در سالهای قبل از جنگ. ما الان که نگاه میکنیم میگیم چطوری اینقدر طولانی در بی تصمیمی و بلا تکلیفی موندن، چطور نفهمیدن این بازی نسیخ بسوزه نه کباب، بالاخره میزنه میسوزونه، هم کباب میسوزونه، هم سیخو میسوزونه، هم منقل و هم همه ویلا رو با جاش میاره پایین. بعد یه خورده بیشتر فکر میکنیم میفهمیم تعجب نباید بکنیم، چون بعد 80 سال میبینیم این بی تصمیمی و کش دادن در شرایط پیچیده و بحرانی و اینا مسئله نیست که بگیم حل شده باشه. یعنی درس برای گرفتن از تاریخ یکی دوتا نداریم، واقعا چشم تیزبین میخواد و یه مقدار نگاه فارغ از زنده باد و مرده باد. واقعا جمله آخر درباره پایان رضا شاه این که ماکیاولی میگه که اگرچه بخت میتونه مثل سیلاب هجوم بیاره، سیاستمدار باید بتونه به یاری خرد سیاسی، به یاری فضیلت، سدهایی در برابر این سیلاب بخت نامساعد درست کنه که از ویرانیش در امان بمونه. این کاری بود که رضا شاه نتونسته بود بکنه و این شد که بی‌دفاع موند در برابر بختی، در برابر سیلابی که واقعاً ابزار مناسبی برای مقابله باهاش نداشت.